شما که میخواید یه دستگاه به عنوان فلز یا یاور در انتخاب کنید، به این فیلم های ساختگی گنج و دفینه واقعا اطمینان میکنید؟ خب طرف میگه من رفتم در یک کار محیط باستانی و میدانی، الان این گنج و این دفینه رو در آوردم که خریدار مطمئن شه دستگاهم کار میکنه. خب اصلا دستگاهش یونیاب بوده، طلا که یون بسیار پایینی داره، چه جدیدش چه قدیمش، چون الکترون داره یون هم داره، ولی چون بار الکتریکیش مثبته، خب یون طلای جدید و قدیم هر دوتا بسیار بسیار پایینه. خب الان یونیابی که دارن بهتون ارائه میکنن، طلا رو دارن پنهان کنن، خود شما خریدار این یون بسیار پایین طلا رو بگیری، همین طلای جدید رو که بگی این یونیابه میتونه یون بسیار پایین طلای جدید رو بگیره، پس یون بسیار پایین طلای قدیمی رو میگیره. خب وقتی نمیتونه یونیابه در زمان تستش یون بسیار پایین طلای جدید رو بگیره، پس یون بسیار پایین طلای قدیمی رو هم نمیگیره. واسه همین فیلم و کلیپ های تقلبی و دروغی میسازن که اطمینان شما رو جلب کنن، بگن ما با یه مشتری تازه رفتیم تو صحنه اصلی که اطمینان پیدا کنه دستگاهمون کار میکنه، این گنج طلا رو پیدا کردیم یا این گنج و دفینه رو پیدا کردیم. خب این واقعیت نداره. شما به فیلم ها اطمینان نکنید، به عمل فلزیاب و یابنده یا اون دستگاهی که یونیابه اطمینان کنید که طلا رو در اون پنهان کنن، یونیابه یون بسیار پایین طلای جدیدو بگیره. اگه یون بسیار پایین طلای جدیدو گرفت، یون بسیار پایین طلای قدیمی رو در اون میگیره. یونیابا فلزیاب و یابنده نیستن.